بسم الله الرحمن الرحیم. از آن من یک نکته اخلاقی و روحی یا دیگه معنا نفسیاتی هم بسیار مهم است که ما درباره‌اش آگاه شویم. او یکی واقعا هیچ کس گفته نمیتونه که ما در حسد مبتلا نیستم، ما در حسد مبتلا نیم. هیچ کس گفته نمیتونه و اکثر مردم بلکه 99% مردم در حسد مبتلا هسته. یا بزرگار اگر برکنی اونایی که زحمت کشیدن برای نفس خو تو بگی بر مثلا 95%. و از دیگه لابد در روایات هم بسیار زیاد مزمت شده حسد را و گفته حاسد در زندان امزو روح و گرفتار میشه، یعنی روحشی دیگه او وسعت را دیگه نداره، یک زندان جور شده که ای دمنیزو زندان گرفتار هسته فردی که حاسد هسته. کلن گناه ها میتر است به طور اورال میتر بگم که عیوب انسان ها دمونی انسان ها مخفی مونه، مانند از این حسد که انسان متوجه نمیشه که ما در حسد مبتلا مونم. بعض اوقات ما میگنیم که بزرگا واقعا ما آدم زی حوزه علمی میگنم که آیت الله است، استاد از ما آیت الله تحریری که میگن دمونی دعای رفع چنانی گریه مونه، شبهای جمعه گریه مونه، مصائب اهل بیت را که میشنوه گریه مونه، یا میخوانه گریه مونه، بسیار زیاد گریه مونه. در شبهای قدر ما میگن بسیار زیاد گریه مونه. خدایا این چی وجه است که اینا خو پاک است. بزرگا امیر میگه که چون که عیوب مخفی است اینها ریاضت مونن و در یک زمانی میرسه که در فلان نکته عیب اینها مبتلا بوده، تازه و متوجه شده و عالی زیاد گریه مونه که خدا این عیب رزو بگیره مثلا و اینا را همت بده که عیب را ختم کنه از ما بین خو. درباره حسد ما مطالب زیاد گفتم. حتی بزرگایر میگه انسان بعض اوقات دیدی مادر از اولاد خو حسد نمونه، لیکن این حسد قدر خطرناک است. بعض اوقات از منیمزی مادر یا پدر بروز مونه، یعنی اظهار میشه، یعنی بروبر میشه در شکل وعظ و نصیحت، یعنی اولاد خو وعظ و نصیحت مونه. در حقیقت امو پس پشت از امو حسد است، یعنی قدر مخفی و خطرناک است که واقعا کسی که در حسد مبتلا شد ایمان انسان از بین موره، یعنی اونج ایمان دیگه نیه. جایی که حسد باشه ایمان دیگه نیست. چیکار کنی؟ واقعا چیکار کنی؟ رای علاج چی، رای درمان چی، اینا در جای خو که ما آینده انشاءالله در باره گفتگو کنیم استی. لذا باید طرف درمانش توجه بدی. لیکن بزرگا از نگاه عرفانی رو میگه که انسان زیاد استغفار کنه، واقعا برای مؤمنین دعا کنه، اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات استغفر الله ربی و اتوب الیه. البته با قلب خو، با پورا وجود خو خدایا تو کمک مکنو که خلق الانسان ضعیف و انسان ضعیف است. ما از این عیوبی که در ما بین مخفی است ما از این محفوظ بمونم. شیطان بسیار هوشیار است و نفس انسان هم بسیار زیرک است و اما عیوب را مخفی بیله در این موقع چی انسان را نابود مونه کدم زو عیب انسان. و انسان بعض اوقات مینگرنه من سوشال میدیا که دیگرار تو نصیحت مونی، دیگرار تو درو فلان گپ مگی بریشی تنقید مونی، در حقیقت باور کنه که پس پوچی حسد است. باید طرف توجه بده، مو هم باید طرف توجه بدی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.